حالا بریم ببینیم مشاجرهش اتفاق افتاده. شما باید چیکار کنید؟ اولین نکته ایجاد آرامش. خب شما باید آرامش ایجاد بکنید تو فضای مذاکرت. خب یعنی تو به طرفین بگید که آقا این مشاجره باعث میشه که صدمه به بحث اصلی وارد بشه، جو آروم بکنید و حتما یادتون باشه زمانی که دارید این کارو میکنید سعی بکنید حین این اطلاعات بیشتری به دست بیارید. یعنی واسه اینکه یک مشاجره رو بخوابونید نیازمند اطلاعات و آگاهی بیشتری هستید که بفهمید ریشه موضوع کجاست. خب همیشه جو آروم بکنید، سعی کنید اطلاعات بیشتری به دست بیارید. و نکته بعدی، اگر میبینید طرفین مذاکره افرادی هستند که زود از کوره در میرن، ذهنشون رو از مشاجره ببرید سمت گرفتن اطلاعات. یعنی چی؟ مذاکره کننده‌های برتر حتی زمانی که مشاجره یا عصبانیت تو طرف مقابل به وجود میان طرف رو به حدی میرسونن که طرف به زبون میاد. بعد معمولا آدما تو عصبانیت حرفایی که نمیتونستن بزنن و میزنن. خب و از اون حرفا اطلاعات میگیره و زمانی که جو خودش آروم کرد از اون اطلاعات بر علیه تو یه دفعه استفاده میکنه. خب یه نکته این وسط داشت، هیچ وقت تو مذاکره بس عصبانی نباشید، چون به راحتی دست برتر رو میدید به مذاکره کننده. خب و مذاکره کننده اون سمتی. حالا نکته بعدی که وجود داره، وقتی که اطلاعات بیشتری به دست آوردید یا مشاجره رو آروم کردید، تایم مذاکره رو به بعدن سپردید، توی اون بعدن میرید تو اون زمان مطالعه میکنید، آنالیز میکنید، دیتاهای مذاکره رو بررسی میکنید، آگاهی‌های بیشتری به دست میارید و یک راه حلی پیدا میکنید و مذاکره رو دوباره برگزار میکنید، مذاکره میکنید. خب این ایجادی، یعنی وقتی به مشاجره میخوره دو راه دارید، یا تو همون جلسه ایجاد آرامش کنید، اطلاعات بیشتری به دست بیارید، یک جلسه بعدی رو موکول کنید تا در جو آرومتری مذاکره کنید. خصوصا وقتی که میبینید طرفای مقابل دارن زود از کوره در میرن، بهترین موقعش انتقال زمان این مذاکره به بعده. خب و سعی بکنید این نکته‌ای که وجود داره، مذاکره کننده‌های برتر جوری این موکول کردن رو انجام میدن که طرفین مذاکره بیخیال مذاکره یه دفعه نشن. خب یعنی شما میای مثلا به طرف مقابل بنفیت ها، ادوانتج‌ها و اتفاقاتی که اگر این مذاکره رو به یک تایم دیگه موکول کنید چه مزایایی داره رو میدی، میگی اوکی ما الان جو آروم میکنم، میگم خب اوکی ما بعداً صحبت کنیم سر موضوع توافق برسیم، این مزایا رو واسه طرفین داره، پس الان آرام میشیم، میریم یه تایم دیگه، میریم یه زمان دیگه، تو زمان بعدی میایم این اتفاق رو شکل میدیم. حالا یا اینه یا نه. وقتی میبینید باید توی اون جلسه به موفقیت برسید، ولی اگر جلسه رو موکول کنید به یک تایم دیگه ممکنه هر اتفاقی بیفته و هر مشکلی به وجود بیاد. پس همون موقع باید آگاهی زیادی به دست بیارید. دو راه دارید، یا بیایید برای اینکه یک جلسه دیگه بذارید یک راه حل موقت واسه اون موضوع پیدا بکنید، یعنی آگاهی به دست بیارید، بلافاصله با بالا پایین کردن یه راه حل موقت به دست بیارید، عنوان کنید و راه حل موقت رو فعلا اجرا بکنید تا جلسه های بعدی شکل بگیره. خب یا زمانی که میبینید راه حل ایدئالی نمیتونید پیدا بکنید، اصطلاحاً تسک میدید. یعنی چی؟ یعنی وظیفه میدید. مثلا تو دادگاه هم همینه، مثلا قاضی اصلا اینه نمیتونه هیچ راه حلی واسه اون موضوع پیدا بکنه، بلافاصله دستور تحقیقات بیشتر میده به مثلا دو طرفین دعوا، میگه برید شما مدارکتون بیارید، شما مدارکتون. یعنی این راهیه که در سطح بالای قضایی در دنیا هم انجام میشه. خب بیاید چیکار کنید؟ بیاید بگید که اوکی ما الان راه حل موقت که نمیتونیم پیدا بکنیم، جلسه بعدی هم حس میکنم اگه بذاریم شاید به نتیجه نرسیم، ولی کاری که میتونیم بکنیم اینه که بیایم واسه جلسه بعدی تو یه سری اطلاعاتی راجع به موضوع خودت بیاریم، منم راجع به این موضوع که دارم اطلاعات بیشتر بیارم، بعد راجع به این اطلاعات بیشتر با هم دیگه صحبت بکنیم و بحث و مذاکره بکنیم. یعنی طرف مقابل میره با دست پر بیشتری به این مذاکرات برمیگرده. حالا نکته‌ای که وجود داره توی مشاجره، چند تا مسئله رو شما باید آنالیز بکنید برای اینکه بتونید مشاجره حل کنید. اولا که
زمانی که قدرت دو طرف یکسانه، مشاجره خیلی راحت میتونه حل بشه، چون معمولا دو طرف میدونن که میتونن با مذاکره حلش بکنن. پس یه کاری که باید بکنید قدرت سنجی طرفینه. اوکی؟ و اگر میبینید قدرتتون کمتره، سعی بکنید تو حین مذاکره مشاجره راه نندازید برای خودتون. اوکی؟ یا مثلا زمانی که شما میخواید بری اجاره کنید، قدرت ازتون کمتره، نباید وارد مشاجره بشی با طرف. اوکی؟ این از این مسئله. راه حل بعدی که وجود داره، سعی بکنید تو مذاکرتون اجبار و تحمیل نداشته باشید. این اجبار و تحمیل تو مذاکره یعنی چیزی رو بخوای به طرف تحمیل کنی زود گذره. برد وقتی مذاکره نباشه، الان به مشکل نخوری، یه ماه دو ماه دیگه به مشکل میخوره، بعد واسه شما سرسام آور و دردسرآمیز میشه. پس برای اینکه دردسر ایجاد نکنید، سعی کنید اجبار و تحمیل نداشته باشید تو مذاکرتون. یعنی سعی بکنید خیلی درست و منطقی پیش برید، چون یه تحمیل میکنی زودگذر و مسئله حل میشه، بعدن دوباره میزنه بیرون. خب نکته بعدی، بهترین راه حل مسئله اینه که دو طرف با همدیگه حل مسئله یا همکاری داشته باشن. موضوع رو مینویسی، دو طرف برسونیدشون به یک اهداف یکسانی و برای اون اهداف یکسان با همدیگه همکاری کنید. این بهترین روش حل مشاجره در مذاکره است. یعنی حل مسئله با همکاری. هدف رو مینویسی، دو طرف چه وظایفی دارن، با همکاری اون رو حل کنید. این بهترین راهه که نیازمند اینه که دو طرف آروم باشن، نیازمند اینه که آگاهی به یک سطح مناسبی رسیده باشه، اطلاعات کافی در بین دو طرف باشه، هدف مشخص بشه، دو طرف هدف رو بنویسن، همکاری رو مشخص بشه و پیش برن. حتی توی زندگی مشترک هم همینه. یعنی اصلا شما وقتی به مشکلی میخوری، باید دو طرف بیان معضلات رو بنویسن، مشکلات رو بنویسن، اطلاعات کافی به دست بیارن، راهکار براش تعریف کنن و اون هدف رو حل بکنن. خب حالا بریم سراغ بهترین روش پایان یک مذاکره. بهش میگن تفکر بازتابی. یعنی مشکل دقیق پیدا میشه، راه حل ها نوشته میشه، بعد از اینکه راه حل نوشته شد بررسی و ارزیابی میکنن، بعد پس از بررسی و ارزیابی راه حل با رأی گیری و با توافق دو نفر یک راه حل انتخاب میشه و اون پیگیری میشه. یعنی شما بهترین روش که میتونید یک مذاکره رو پیش ببرید اینه که بیاید راه حل رو بنویسید. یعنی مذاکره کننده های خیلی خوب اینه، میگن برای یک مشکل هزاران راه حل دارن، راه حل رو سریع ارزیابی میکنن، بعد از ارزیابی بهترین راهکار رو پیش میبرن. اوکی؟ و پیش میرن. حالا اعتماد به نفس. یه چند تا مسئله بریم جلوتر. ما الان فهمیدیم که مشاجره رو چجوری حل کنیم، روش‌های مذاکره چجوریه، آدمایی تو مذاکره با چه روش‌های مثلا تفکر خلاقانه میرن جلو. حالا بریم سراغ المان‌هایی که یک مذاکره کننده باید داشته باشه. اعتماد به نفس. نکته اول، باید قبل ورود به یک مذاکره خیلی آرامش داشته باشید. یعنی اگر میبینید تنش دارید، عصبید، خودتون نمیتونید کنترل بکنید، حتی زمان مذاکره رو به تعویق بندازید. سعی بکنید با ذهن آروم برید تو مذاکره، برای اینکه بتونید مذاکره خوبی برای خودتون داشته باشید. نکته بعدی، قبل از اینکه مواجهه کنید با افراد دیگه و مواجه بشید با افراد دیگه، خودتون رو بسنجید، خودتون هیزم آتیش نباشید. یعنی یه سریا هستن میخوان وارد مذاکره بشن، خودشون هیزم آتیشن، میرن تو مذاکره گر میگیره. برید قبل مذاکره ببینید اوکی من اگه الان وارد بشم خودم آتیش نشم اینجا. خودتون آروم باشید. اوکی؟ کنترل احساسات داشته باشید، آروم باشید. همه اینا به اعتماد به نفستون کنترل میشه. اینکه این آرامش شما باعث میشه که بتونید اعتماد به نفستون کنترل بکنید. نکته بعدی که وجود داره، شاکی نباشید. اوکی؟ یه سریا کلا با یه حالت شاکی میرن تو مذاکره، هی غر میزنن، هی نق میزنن، خودتون پوان مذاکره رو از خودتون میگیرید. نکته بعدی، یکی از ضعیفترین آدم ها توی مذاکره که نشون میده اعتماد به نفس کمی، پرحرفیه. تو مذاکره پرحرفی نکنید، رؤوس اصلیتون رو بگید و سعی کنید از اون طرف مقابل جواب بشنوید. وقتی میرید تو پرحرفی یعنی عملاً ضعف دارید. نکته بعدی چیزی بود که تو قبل بهتون گفتم، کنترل بدنتونه. زیاد رو صندلی تکون نخورید، زیاد جابجا نشید، پاتون رو جابجا نکنید.
اعتماد به نفس رو که داشتیم و الماناش هم بهتون گفتم که چه چیزایی باید رعایت بکنید. قبل از مذاکره باید 4 تا موضوع رو با خودتون حل بکنید. چقدر زمان دارید واسه مذاکره، چه موضوعاتی قابل صحبت کردنه، چه موضوعاتی رو اصلا نباید سمتش برید، حتما باید بنویسید و اگر موضوع بحثتون خواست بره اون سمتی سریع بحث رو دور بزنید. مسائلتون رو طبقه بندی کنید، محدودیت های خودتون هم بشناسید. پس این 5 تا قبل از مذاکره این 5 تا رو با خودتون حل کنید. اگر این 5 تا با خودتون حل نشه میرید تو مذاکره، اون طرف مقابل با خودش حل کرده، شما رو میندازه تو دردسر. یعنی پلن رفتن تو مذاکره اینه که اول طرفتون رو بشناسید، بعد بیاید خودتون رو بذارید جا، اون یه بار به موضوع نگاه کنید، روش مذاکرهش رو در بیارید، این 5 تایی هم که الان گفتم رو در بیارید، بعد برید تو مذاکره. حالا 6 مرحله مذاکره اینه. اوکی، حالا همه اینا رو در آوردیم. 6 تا مرحله. اولین کاری که میکنید وارد مذاکره میشید، آشنایی با دیگرانه. طرف متفکر، خلاق، شنونده است، چیه؟ اول اینو در بیارید با خودتون. نکته دوم که خیلی مهمه اینه که بیایید اهداف رو بنویسید. آقا ما واسه چی اینجا اومدیم مذاکره کنیم؟ هدف از مذاکره چیه؟ بعد که هدف رو نوشتید، بحث رو از یک جایی شروع کنید. معمولاً مذاکره کننده های تاپ میان بحث رو از جایی شروع میکنن که خودشون تو اون موضوع دست برتری دارن و دست بالاتری دارن. بعد بیاید بعد از اینکه بحث رو شروع کردید مخالفتاتون رو بگید. بیاید بگید کجاها مخالف این، مثلا اینجا رو من مخالفشم، این بخشا رو من مخالفشم. حالا نکته و اشتباهی که همه میکنن تو مذاکره، قبل از اون 3 مرحله قبلی سریع رو میاد شاکشیگونه مخالفتاشو میگه این نه این نه اون نه. اول شروع کنید، طرف اینو بشناسید، بعد اهداف رو بذارید گفته بشه، بحث یه ذره که گرم شد، حالا مخالفت و وقت گفتنش. بعد که مخالفتاتون رو گفتید یه بازنگری بکنید بین اهداف و مخالفت ها و بعد نتیجه گیری و بعد از نتیجه گیری راهکارها و بعد هم اجرا. این مراحل مذاکره است. هر مرحله دیگه بین اینا به وجود بیاد مذاکره رو منحرف کنه. یه مذاکره کننده خوب نمیذاره از این 6 مرحله مذاکره بیاد بیرون. یه اومد میره وارد مشاجره میشه، بحث منحرف میشه، تهش هم میبینید اکثر جلسه‌هایی که میذاریم هیچ نتیجه خاصی نداره، نتیجه ملموس نداره. چرا؟ چون شما مدیریت نکردید این 6 تا انجام بشه، این 7 مرحله 6 مرحله انجام بشه. نکته بعدی چیزی که خیلی مهمه مصر بودنه، یعنی طرفین رو باید مصرگونه اینکه این 6 مرحله باید طی بشه پیگیری کنید و پیشگیری کنید. حالا اینا رو که این کل مذاکره همین بود، خیلی راحت. بقیهش تمرین، تجربه است، جلو رفتنه. یکی از مهمترین مهارت‌های دنیا رو الان بهتون آموزش دادم، یعنی مهارت مذاکره با این اتفاقات. یه نکته وجود داره، حیله‌های مذاکره. خب که ما دوچار حیله‌های مذاکره نشیم. من اصلی ترین حیله‌های مذاکره رو میگم، بقیه‌اش تجربه است. باید برید مذاکره کنید، هی با خودتون تمرین کنید، بالا پایین کنید تا به اون حیله‌ها برسید. مهمترین حیله مذاکره کردن پیشنهاد غیر متعارف دادن. مثلا یه کالایی رو میبرید میخواید بفروشید. اوکی، میبرید طرف میاد میگه که این کالا رو از من میخری. طرف مثلا قیمت کالا رو شما میدونید 20 میلیون تومان، میگه 15 میلیون تومان. پیشنهاد غیر متعارف میده. خب باید شما در مقابل این اتفاق یک پلن کاملی داشته باشید. تا اینجا فهمیدیم روش‌های مذاکره چیه، انواع مذاکره چیه، چجوری طرفتون رو بشناسید، وقتی شناختید چه پلیتیکایی داشته باشید، چه روش‌هایی رو باید اجرا کنید، چه لازمه‌هایی داره مذاکره. حالا یه نکته است، یه حیله‌ای تو مذاکره هست. من بزرگترین حیله رو میگم، یه سری دیگه چیزای تجربیه. بزرگترین حیله مذاکره پیشنهاد غیر معقول دادن. حالا شما میتونید استفاده کنید، شما میتونید یاد بگیرید بدلش رو نخورید. یعنی چی؟ یعنی شما یه چیزی میبرید واسه فروش، خودتون میدونید قیمت این 20 میلیون تومانه، میبرید به طرف میگی که اینو چند میخری، یا مثلا به جای 20 میلیون تومان میگه 15 میلیون تومان. بعد شما یه دفعه شوکه میشی. خب اول بهترین روش شناخت طرف مقابل واسه مذاکره کننده برتر یه پیشنهاد غیر معقول دادنه. خب مثلا یه خونه مثلا $20,000 رو تو یه دفعه به طرف $15,000 جا میخوره، خودشو نشون میده. حالا 2 تا اشتباه روبروی پیشنهاد غیر معقول آدمو میکنن که شما نباید بکنید. یک، خودشونو بی‌رغبت نشون میدن، میگن اصلا ولش کن بابا، سریع میای بیرون، مذاکره رو ترک میکنی. این اشتباهه.
این شما میتونی یک مشتری بالقوت رو از دست بدی. نداشتن میل و اشتیاق قدرت مذاکره رو از خود میگیره. اتفاقا این کارو نباید بکنی. اوکی، باید میل و اشتیاق نشون بدی هنوز به مذاکره. خب حالا اوکی، چرا؟ چون ممکنه طرف میدونه قیمت کالای شما 20 تومنه، با این روش میخواد از شما کمتر بخره، ولی شما میتونی نزدیکش بکنی به اون قیمت. خب کاری که مشاور املاکای خارجی خیلی خوب انجام میدن. یعنی چی؟ مشاور املاکی مثلا دیدی $20,000 قیمت خونه از زنگ میزنه میگه آقا $15,000. بعد خب تو خارج خریدار و فروشنده با هم صحبت نمیکنن. مشاور املاک خریدار با مشاور املاک فروشنده صحبت میکنه. اون نمیاد به شما بگه $15,000 کمه و اینا، اصلا نمیاد. اونم میاد مذاکره میکنه. اشتباه دوم اینه که شما بلافاصله بعد از اینکه طرف گفت 15,000 مثلا گفت $15,000 یا 15 میلیون تومان، میگی 15 میلیون تومان کمه فلانه بیساره. اونو تکرار کن. اینم اشتباه. اینم قدرت مذاکره رو از شما میگیره و باعث میشه که انگاری حرف طرف مقابل رفته تو مغز شما و شما رو احساسی کرده. پیشنهاد غیر معقول نباید شما رو از کوره در ببره احساس کنه. نه، بلافاصله اینکه طرف پیشنهاد غیر معقول داد، شما یک پیشنهادی نزدیک به پیشنهاد خود میگی من زیر 22 میلیون تومان رو نمیدم. اونجا مشاور املاک میگن این خونه قیمتش زیر 20، الانم $20,000 گذاشتیم، $22,000 قیمتشه. بعد یه گپ قیمتی بزرگ ایجاد میشه. همین گپ قیمتی بزرگ یک فرصت مذاکره فوق العاده است. حالا طرف قیمت رو میاره بالاتر، حالا شما یه ذره میری پایینتر، بالاخره به یک قیمتی نزدیک میشی. ولی اگه شما بلافاصله به طرف رو رد کنی یا مذاکره رو ترک کنی، نمیتونی یه دفعه کاراتو بفروشی. مثلا یه دفعه یه خونه گذاشتی تو مارکت، یه مشتری مثلا بعد یه ماه پیدا شده، شما با یه مذاکره بعد همونم از بین میبری. به خاطر همین خیلی مهمه این بخش مذاکرات و این روش برخورد با پیشنهاد غیر معقول که بزرگترین حیله مذاکرات. حالا این ویدیو به چه دردی خورد؟ من مقدمات عملیاتی و مقدمات تئوری رو به شما گفتم. تو ویدیوی عصا خواهید دید چجوری من از این روش ها در عملیات استفاده میکنم و در عمل استفاده میکنم و کالام رو چجوری واسه یک مشتری پرزنت میکنم و مذاکره میکنم باش. یعنی اینها نیازمند اینه که شما تو عمل، بعد وقتی که 3 بار 4 بار 10 بار تو عمل اینو انجام میدید میشید یک مذاکره کننده برتر. اون موقع شما برد تو زندگی خودتون دارید و برد در مذاکرات متفاوت دارید و شما به عنوان یک مذاکره کننده برتر میتونید کلی معاملات انجام بدید و از این معاملات فیزیکی کلی سود عاید خودتون بشه و عاید زندگیتون بشه. دمتون گرم که همراه من بودید. کل مراحل رو بنویسید، چندین بار اجرا کنید، تو حالت تست با خودتون و تو کارتون انجام بدید تا ویدیوی اصلا به صورت عملیاتی ببینید من از تک تک این المان ها چجوری استفاده میکنم. دمتون گرم.